بله قطبین هیجان تجربه ما رقم 5 مایه ترانسفورمر اندین سحکینه که ترانسفورمر چه تشته و چه شود کرد و چه پیک دیدم ترانسفورمر دزگه هکه تزوی بلندت کرد یا نزم کرد مثلا هکر بگاوی کهربا ما بلند بیتن دی بوما چلی کرد دی نزم کردن اون هکر نزم بیتن بوما بلند کردن ترانسفورمر سی باشید سرکی پیک دیدن یه ایکی مایه پرایمری ویندینگ ترانسفورمر و سکنداری ویندینگ ترانسفورمر و مایه مگنتیک کور ترانسفورمر اجوان هر سی باشا پیک دیدن اف هر دو که تنه هر ایکش وانا اشندک بیجا پیک دیدن ایکش وان مایه 300 و یدی 600 و مایه مغناطیسک اتناف برای هر دو کدا اف مغناطیسات شد کردن وقتی تزو بهیده اتناف ملفه دا اف الکترونه اتحرک اندی چله دی بوما بوارکی مغناطیسی پیدا کرد اوجی هر واسه بیجا اگر انویرو نرو کن دی چله هیتن بواری مغناطیسی دی زبری ناف برای هر دو کدا بس وقتی انویرو کن یه جدا و یه جدا طبعا اوجی شد کردن لیف یاسا فرادای هكذا عم دايره خو جديدين عم دي محتاجي 2 فولت مترابين اول فيري فانكشن جنريتور دي اني برايمري ويدي سكندري موجب فانكشن جنريتور دي اني فيري وصال فيري ديني نبي شتينجي ما قد ام محتاجي دفول ميترينه هيك شلون ام دي قلبي جريدين او كويلين عفوا او ترانسفورمري فانكشن جنريتور افيد وايرد فانكشن جنريتور بهني افادي بيتا برايمري و افيدي دي بيتا سكندري باش نيجي فولت ميتاري دي جي ديلجان افي جريداي که دایره ما درسته اگر ام چیزی خواهد کنیم بره ولت میترجی لازم ای سی بید میا هی اوه اگر دی خطا سر بید اوه دی سی اوه ای سی ام محتاجی ای سی نه اوه جی هر واسط و فانکشن جنراتور ام دیگه اینه 500 یکست بره یا گوتی من 500 از دیگه ما 1 کیلو دوسینم چکی اوه حتی 500 حتی هزاری خوینیتن از محتاج یا 500 ما و هر دیسا موجا ساین الویره فريكوينسي از الویره که اما 500 پشتی هنگی اوهانی اف دکمه دی اجارم دست خوانو گینه یا امپلیتیود ام دوی زفرینین ولتیه دخوینیش ایکی حتی هشته و پشتی هنگی الویره ام دخوینین طبعا اوه اینپوت اوه اوتپوت از هم ویره دکمه امپلیتیود زفرینم حتی ولتیامه ببیتا ایک نکه بوم چند خواند 1.64 اوه V1 اوه V2 1.64 پشتی اینگه دیگم 2 3 4 حتی 8 مگود وی دکمه دی زفرینی نکه بولتیه دیگم 2 بوم چند درکت 3.31 اوه 3.31 دیو داده کم 3 3.31
4.86 دیگه 4 6.62 كما 5 8.31 6 9.9 نكمل شش قراءة ورقتن بسن پشتی هنگی هم نچکن دهین گرافی چگین اوه گراف V1 سر X اکسس و V2 سر Y اکسس دی سلوبی داریم سلوب یکسان بچه طول نمبر روشو او سلوبی بو مدر کبید بگوی مانم دو ترانسفورمر هبون میهی اوه هستی صد و اوه 600 اوه پرایمری ام ده حساب کن N1 اوه N2 N1 آمه چنده 300 و N2 600 N1 300 تورنه و N2 600 تورنه سلوب یکسان بطور نمبر راشیو اول بریم V2 سر V1 مگو چه تشته سلوبه V2 سر V1 اوه دی سلوب اومده کبید و N2 سر N1 N2 مگود 600 اوه N1 300 اوه دی بیده 2 اوه تیوری و اوه پراکتیکالی یعنی ویدی سلوب من نیزیکی 2 در کبیدم بله نکمه پارت ایگی ورگیر ستیپ آپ ترانسفورمر پارت دوی مهی ستیپ دان ترانسفورمر اوه هجی نفسیه بس ستیپ دان چه تشته ام دیوان هر دو گالی بدرگین دست بکر دیوانا تامرینه بس وان هر دو گال مگود اوه پرایمری اوه سکنداری 300 و 600 پارت دوی دیوانا لیک بدرگین یه پرایمری دیگه اینه 300 سکنداری دیگه اینه 600 دیساوه نفسی یا برینو که دی دایره ها گریده این و فانکشن جنراتور دی اینی نویره طبعا ویره یه 600 دیویده پرایمری یه 300 دیویده سکنداری عکسی برینو که بود میتارید خواهی بگیریده هر دوکا اوجی گردی اوه هر نفسی پارت ایگی ام دیورگیرین اوه V1 input V2 output دی ولتیه بدلگین وره امپلیتیود دیگین 1 2 3 حتی کدی چند دیورگیری V1 و V2 دیخوینی نفسی شولی پشتین یه دهین سلوپی چگین هر نفسی و V1 V1 الوره سر X axis و V2 سر Y axis پشتین یه دی سلوبو مدر کویدن سلوب یکسانه ویا دوی سر ویا ایگی پارت ایگی بوستیپ آپ ترانسفورمر مگود اوه 300 و اوه 600 ما این تو دا بشی این ورگر الویر این ونامه چنده 600 این تو همه چنده 300 اگر ام این تو دا بشی این ونه بگین دی بیجین 300 دا بشی 600 و دیگه لیک چند بیده چند 0.5 اوه یا تیوری و سلوب و V2 سر V1 لازم نیزی کی ویده کنید